این شاید سخت‌ترین کار توی زندگی باشه، اما بازم باید این کارو بکنیم. ما با رضایت خودمون به دنیا میاییم و از دنیا میریم. فقط مامانم نمرده روحام، همه احساسات درونی و پیوندهای منم مرد. خاله بتول عمدن اونو خونش دعوت کرد و جلوی همه بی‌آبروش کرد. اون میدونست که مامان نمیتونه این ضربه رو تحمل کنه و با اون ازش حتی میتونه جونش رو از دست بده. این یه اتفاق نبود، این یه نقشه با فکر رو از پیش تعیین شده. تو دیوونه شدی دختر؟ این چه حرفیه که میزنی؟ مؤمنه اینجوری نیست. دقیقاً همینه. مگه من چی کار کرده بودم؟ چه بدی کردم؟ چه بدی در حقش کردم؟ یا اون مامان منو ازم گرفت. کسی انقدر بیرحم، انقدر ظالم مگه میتونه وجود داشته باشه؟ ساکت شو مؤمنه. مامان هر کاری کرد چون حق داشت. جای اون هر کسی بود همین کارو میکرد. ما این موضوع رو ازش پنهون کردیم. اشتباه از خاله هم بود. تو چرا راجع به مامانم این حرفا رو میزنی؟ الان وقت این حرف هست؟ من فقط حرفشو زدم، بعد تو اینقدر ناراحت شدی؟ به خاطر حرفای مامان تو مامان من جونش از دست داد. حالا حتی ناراحتم نیستی؟ ناراحتم که الان اومدم پیشت. مؤمنه غم‌هات و ناراحتیات از من جدا نیست. تو چرا نمیفهمی؟ اونی که غم میده چطور از همدردی و تسلی حرف میزنه؟ لطفاً رو من حتی از شنیدن اسم این عشقم متنفر شدم. لطفاً داداش روحام، ما رو به حال خودمون بذاریم، ما رو ببخشین و از پیشمون بریم. شما ناراحتی ما رو درک نمی کنین. اگه من واقعیت رو بگم اون وقت شما فکر میکنین که دارم از حدم میگذرم. برای همین از اینجا برین و ما رو به حال خودمون بذاریم. من ناراحتی شما رو درک میکنم. نمیدونم چرا نمیفهمیم. ما نمیخوایم بفهمیم، هیچی رو نمیخوایم بفهمیم. پس لطفاً از اینجا برو.